بریم سراغ آخرین پنجره از اون 5 تا پنجره‌ای که توی FL استودیو گفتیم. میرسیم به پلیلیست، یعنی جایی که تنظیم شما کامل میشه، موزیک رو کامل میکنی. من اینجا یه پروژه دارم و تنظیمش رو تا یه جایی انجام دادم. الان میخوام بیام یه طور دیگه هم امتحان بکنم. مثلا میخوام بیام این تیکه رو بیارم مثلا اینجا، ببینم چطوری میشه. خب تنظیمم چطوری بهتره. ولی نمیخوام همینجا این اتفاق بیفته، میخوام یه مقایسه انجام بدم ببینم که کدوم بهتره. من میتونم بیام اینجا روی این ارنجمنت که نوشته کلیک کنم، اد وان، اینو که بزنم میگه یه اسم بهش بده، همین ارنجمنت 2. اینو که میزنم یه پلیلیست خالی بهم میده. ببین همون پروژه ها، همه سمپلا و پترنا و چیزایی که از قبل آماده کردم و اینجا دارم، ولی دیگه پلیلیستم خالیه، میتونم دوباره تنظیم کنم. حالا اگر بیام روی همین ارنجمنت دوباره بزنم، ارنجمنت 1 همینیه که از اول بود. اوکی، حالا من میخوام از این یه کپی بگیرم، میام اینجا کلونو میزنم، میگه ارنجمنت 3 میشه اسمش، میگم اوکی. الان توی ارنجمنت 3 اگه من داخل ارنجمنت 3 بیام اینا رو پاک کنم و بعد مثلا ببینم خوب نیست پشیمون بشم، میتونم بیام داخل همین ارنجمنت دوباره همش هستش. خب داخل پلیلیست ما ترک داریم، میبینی اینجا نوشته ترک 21 22 23. اینایی که ننوشته چون من اسماشو تغییر دادم، بهشون اسم دادم. تا 500 تا ما ترک داریم. هیچ وقت شما 500 تا رو استفاده نمی‌کنی، ولی خب این آزادی عمل رو بهت میده. ما این ترک ها رو میتونیم بیایم بهشون اسم بدیم، همینطور که بهتون گفتم. مثلا این 21 رو من میام شیفت رو نگه میدارم، کلیک چپ میکنم. با کلیک راست هم میتونی بیای اینجا رینیم کالر ان آیکون رو بزنی، ولی اینطوری راحت تره. مثلا میام میزنم گیتار، خب اینجا هم میام رنگ بهش میدم مثلا آبی. اوکی، آیکون هم میتونی از اینجا بهش بدی، مثلا میام اینو میزنم و تیک. یه نکته خیلی خوبی که وجود داره داخل پلیلیست، شما میتونی ترک ها رو سلکت بکنی. من با کلیک چپ میگیرم این فاصله ای که اینجا وجود داره رو با کلیک چپ نگه میدارم و اینا رو سلکت میکنم. حالا میتونم همشون رو با هم رنگشون رو عوض بکنم، مثلا همه رو آبی بکنم یا همه رو اسمشون رو تغییر بدم، همه رو با هم. اگرم شیفت رو نگه دارم میتونم یه ترک رو جابجا بکنم با این غلطه وسط موس. خب میبینی من اینو دارم جابجا میکنم. اگه همه رو سلکت بکنم دوباره شیفت رو نگه دارم غلطه رو بچرخونم، همشون با هم جابجا میشن. دو تا شورتکات خیلی مهم که توی پلیلیست خیلی استفاده میشه، یکی کنترل رو شما نگه میداری و غلطه وسط موس رو میچرخونی، این به صورت افقی برات زوم میکنه. وقتی آلت رو نگه داری به صورت عمودی زوم میکنه. اوکی، حالا من الان مثلا این زوم رو انجام دادم، میخوام ریست بشه، این بغل میام آلت رو نگه میدارم، یه کلیک چپ میزنم ریست میشه. در مورد ترک ها یه نکته خیلی مهم دیگه هم که وجود داره، مثلا من اینجا درامز دارم، خب همه این رنگ سبزا درامز منه. من میخوام اینا بشن گروه، یعنی همشون بشن گروه درامز. من میام اینا رو سلکت میکنم، البته این بالایی رو سلکت نمیکنم که اینا همه بشن زیر مجموعه این کیکه. کلیک میکنم کلیک راست و گروپ وید above track، اینو که بزنم همشون شدن گروه کیک، یعنی من اینو میتونم ببندم. اگرم بخوای از این حالت در بیاد دوباره کلیک راست آن گروپ. خب اینجا چیز خیلی خاصی نداره، اصلا پیچیده نیست. شما میتونی با این قلم پترنی که انتخاب کردی رو بذاری با کلیک چپ، با کلیک راست پاک کنی، یا میتونی با 2 بار کلیک راست کنی یه فضای خالی و بگیری میوتشون کنی، یعنی این الان هستش ولی خاموشه. اوکی، شورتکات هایی هم که داخل پیانو رول من گفتم، این علامت های این بالا رو اگر دقت بکنید دقیقاً همینایی هستش که اینجا ما داریم. اوکی، پس خیلی چیز جدیدی نداره، دوباره دیگه تکرار نمی‌کنم. ولی مثلا شیفت رو نگهداری، شیفت سمت راست رو نگهداری با کلیک چپ میتونی ببری، دوباره شیفت رو نگهداری با کلیک راست میتونی ببری و اون سمت کوچیک‌ترش رو برات حذف میکنه. سلکت هم که میتونی کنترل رو نگهداری و با کلیک چپ بکشی. اینا همه رو من سلکت کردم، دیلیت رو میزنم حذف میکنم، با کنترل زد دوباره برمیگردم. در مورد ترک ها یک چیز خیلی مهم دیگه ای که وجود داره اینه که الان میبینید که این پیانو من به صورت میدی هستش. میدی یعنی چی؟ میدی فرمته، مثل MP3، مثل MP4، مثل AVI، تمام فرمت های صوتی تصویری یا هر فرمتی که هستش اینم فرمت میدی هستش. یعنی چی؟ یعنی شما میتونی بیای داخل این پیانو اینو جابجا بکنی. اوکی، فرمت میدی اینطوریه. حالا من میخوام از این یه خروجی بگیرم که اگر مثلا این وی استیم یه زمانی کار نکرد این صدا باشه. میام روی این ترک کلیک راست میکنم، میام اینجا و فرام ترک
استارت داره و سانگ استارت، یعنی ترک استارت داره و سانگ استارت. سانگ از اول پروژه براتون خروجی میگیره، یعنی از لحظه که پروژه شروع میشه، از بار اول، همون میزان اولمون شروع میکنه به خروجی گرفتن. ترک استارت از جایی که ترک من شروع میشه، یعنی اگر این ترک رو بگیرم از اینجا برام خروجی میگیره. مثلا بیام همین، ببین اینو که بزنم همین تیکه رو برام خروجی میگیره دیگه، این اولو نمیگیره. حالا اینجا میگه فرمت رو بگو اینا، من همین ویو اوکیه، دیتیلینگ هم روشن میکنم، اینم مثلا میذارم 512 استارت. حالا اتفاقی که میفته رو الان میبینیم. خب ببین الان از این پد من خروجی گرفت. ببین ما داخل پلیلیست یه بخشی داریم به اسم پیکر پنل. اینجا ببین تمام پترنای منو اینجا برام گذاشته که دسترسی بهش راحت تر باشه. میبینم که مثلا توی این پترنم چیا گذاشتم، اسم و همه چی رو نمایش میده و از همینجا میتونم بگیرم بکشم بیارم تو پلیلیستم ول بکنم. و حالا خیلی کارهای دیگه میتونی از همینجا پترن تو ادیت بکنی، اسمش و رنگش و همه رو تنظیم بکنی. این بالا هم بخش‌های مختلف داره. الان من تو بخش پترنا هم میتونم بیام توی آودیو، تمام صداهام اینجا هست. میتونم بیام داخل اتوماسیون، تمام اتوماسیونام اینجا هست. توی آموزش‌های من معمولا این پنجره رو نمیبینید چون من همیشه غیر فعالش میکنم. از اینجا میتونی بیای پیکر پنل انیبل، الان یه بار بزنم دیسیبل میشه. شورتکاتش هم که نوشته بود آلت و پی، خیلی راحت میتونی از همینجا دیسیبل و انیبلش بکنی. حالا یک فوایدی داره، بزرگترین فایدهش به نظر من اینه که شما مثلا یه سری پترن ساختی که استفاده نکردی توی پلی لیست، یعنی مثلا من اینو دارم ساختمش میتونم بکشم بیارم، خب ولی نیست، نیاوردم توی تنظیمم لازمش نداشتم یا گذاشتم بعداً پاکش کردم. ما میتونیم با استفاده از این بخش این پترنا رو پیدا بکنیم، یعنی ببینیم چه پترنایی هستش که ما ساختیم ولی ازشون استفاده نمی کنیم. میایم اینجا روی همین بخش پترنا کلیک راست میکنم و select on used، یعنی انتخاب کن اونهایی که استفاده نشده، میزنم میگه اینها رو تو استفاده نکردی داخل پروژت. میام روی یک کدوم از اینا کلیک راست میکنم دیلیت و تمام این پترنای اضافی رو پاک میکنم. پروژم خیلی مرتب‌تر و سبک‌تر میشه. این قضیه توی بخش آدیو هم هست. میام دوباره اینجا select on used، میگه که این یه دونه صدا رو تو داخل پلیلیستت استفاده نکردی. دوباره کلیک راست میکنم و دیلیت. خیلی راحت اون صدا رو از داخل پروژم پاک کردم. در مورد اتوماسیون هم این قضیه هست و شما خیلی راحت میتونی اتوماسیونایی که ساختی ولی استفاده نمی‌کنی رو دیلیت بکنی. این بیشترین کاربردش برای منه. حالا شما میتونید کاربردهای دیگه هم ازش ببرید. یه مورد دیگه ای که من خیلی توی پلیلیست ازش استفاده میکنم، مثلا من اینجا یه پترنی دارم به اسم لیدز. اوکی، داخل این پترن لیدز من اومدم 4 تا نکسوس باز کردم و 4 تا لید مختلف رو داخل یک پترن چیدم. اوکی، من میخوام ایناها هر کدوم بیاد داخل یک پترن، یعنی هر 4 تاش توی یک پترن نباشه، میخوام تبدیل بشه به 4 تا پترن. اوکی، میام روی این پترنی که میخوام تبدیل بشه کلیک میکنم، یعنی سلکتش میکنم لیدز 2 و از اینجا این گزینه این بغل میام اینجا نوشته اسپلیت بای چنل، اینو که بزنم برام تیکه تیکه کرد، یعنی هر کدومو گذاشت توی یه دونه چنل، توی یه دونه پترن. اوکی، من اگر اینجا بیام چند تا اینزرت خالی باز بکنم، میگم اینزرت ترک خالی اگر بخوای باز بکنی کلیک راست میکنی و اینزرت وان یه دونه بالاش برات میندازه. من اینو میارم پایین، ببین هر کدوم از اون لیدام اومد داخل یه دونه پترن قرار گرفت. یه چیز خیلی مهم دیگه ای که داخل پلیلیست وجود داره، ببینید مثلا من اینجا یه پترنی دارم، پترن مثلا لید 2، اینو اومدم 2 تا ازش گذاشتم دیگه، یکی اینجا یکی اینجا، حالا شاید باز جلوتر هم گذاشته باشم. اینه ببین، این میره دوباره همینو اینجا کپی کردم. حالا من میخوام توی بار دوم که تکرار میشه، یعنی اینجا که دوباره تکرار میشه، یه فرقی بکنه نسبت به بار اول. اوکی، نمیخوام دقیقاً مثل همین باشه. اگر بیام اینو باز بکنم، یعنی من برم داخل پیانو رول، دوباره روش کلیک کردم، بیام داخل پیانو رول، اینو حرکت بدم، میبینی که تو 2 تا پترن من داره حرکت میکنه. خب هم توی این یکی هم توی
این یکی، ولی من میخوام فقط توی این تغییر بکنه. پس این باید یه پترن مجزا بشه، دوتایشون یه پترن نباشن. میام روش کلیک میکنم، کلیک چپ این بالا، و از اینجا میام میک یونیکو میزنم. اینو که بزنم میشه لید 2 شماره 2. دیگه الان اگر من هر تغییری توی این ایجاد بکنم توی اون اولیه ایجاد نمیشه. یه نکته دیگه که اینم ممکنه براتون کاربردی باشه، دیدید که مثلا توی پروژه های FL استودیو این بالا توی این تایملاین اگه بهش بگیم، توی این نوار بالا مثلا من اینجا اومدم یه چیزی گذاشتم نمیشه اوتو. حالا من اینو میتونم بیام دیلتش بکنم، از اینجا کلیک راست دیلت. ولی دیدید که مثلا از اینا گذاشته نمیشه استارت، نمیشه لوپ. اوکی، اینا چطوری گذاشته میشه؟ شما میای اون جایی که میخوای بذاری، به اینا میگیم مارکر، اسمش مارکره. خب جایی که میخوای مارکر بذاری این نشانگر رو میذاری و کنترل رو نگه میداری، تی رو میزنی، برات یه مارکر میذاره. حالا این مارکر چه کاربردی داره؟ روش که کلیک راست بکنی تنظیمات مربوط بهش میاد. اینا مودای مختلفشه. مثلا استارت رو که بزنی دیگه پروژت از اینجا استارت میشه. اوکی، من اگر اینجا باشم دوباره اینو بزنم میاد اینجا. استارت پروژه من دیگه از اینجا. اینها قبل از پروژه منه، یعنی منفی حساب میشه. اگر بیام اینجا میبینید مینویسه منفی مثلا 42 میلی ثانیه. جابجاش هم میتونید بکنی، از این بغلش میگیری جابجاش میکنی. اسمم میتونی براش بذاری، مثلا من میذارم بیژن، اسم مارکرمو گذاشتم بیژن. یا مثلا میتونم بیام میزان پروژه‌مو توی یه بخشی از پروژه تغییر بدم. مثلا پروژه من روی 4 و 4 یه جایی بشه 3 و 4. اوکی، یا یه جایی بشه 6 و 8، باز دوباره برگرده یه جاییش بشه همون 4 و 4. خب این اتفاق چطوری میفته؟ شما میای این نشانگرتو میاری میذاری مثلا اینجا، میخوام از اینجا ریتمم بشه 3 و 4، تا اینجا 4 و 4 بود، الان میخوام بشه 3 و 4. کلیک راست میکنی و این اد تایم رو میزنی. اوکی، گزینه دوم. حالا الان میبینی روی 4 و 4 چون پروژم 4 و 4. حالا میام میذارمش روی 3 و 4. ببین این تیکه یعنی از اینجا به بعد شد 3 و 4. خب حالا من میخوام تا اینجا 3 و 4 باشه، دوباره برگرده به همون 4 و 4. یک کلیک راست دیگه دوباره همین 4 و 4. اوکی، ببین دوباره از اینجا به بعدش شد 4 و 4. این یه تیکه رو فقط تغییر داد. یه چیز دیگه ای که در مورد پلیلیست مهمه بدونید، ببینید مثلا من این صدای آدیویی که اینجا دارم و حالا فرمتش ویو MP3 فرق نمیکنه، اگر از بغلش بگیرم بکشم میبره. اوکی، یعنی تا اینجا هست دیگه نیست. حالا اگر من بیام این گزینه رو بزنم، این گزینه‌ای که اینجا هست، وقتی اینطوری بگیرم بکشم نمیبره دیگه، فشردش میکنه، یعنی تمپوش میره بالا. ببین قطعا پیچ هم شده چون فشرده شده و تایمش به هم خورده. حالا اینو که برای که پیچ نشه میتونی بیای اینجا بیای بذاری روی استرچ. خب حالا بیایم یه ارنجمنت جدید بسازیم، ارنجمنت 4 که خالی باشه. بیایم میخوایم یک سری چیز دیگه هم بهتون بگم. ببینید مثلا من میام اینجا یه دونه ملودی میکشم میارم اینجا ول میکنم. یه اتفاق اینجا افتاده، تمپو پروژه من 140 ولی تمپو این لوپی که آوردم، لوپ ملودی که آوردم 128، یعنی با هم همخونی نداره. ما چطوری اینو بیایم با تمپو پروژمون داخل پلیلیست هماهنگ بکنیم؟ میای این بغل کلیک چپ میکنی و از اینجا فیت تو تمپو. اوکی، اینو که بزنی میگه خودت حدس میزنی تمپو این لوپ بین 50 تا 100 یا بین 75 تا 150 یا بین 100 تا 200. این که حالا خودش به ما داده بین 75 تا 150 میشه، معمولا هم بین همینه 75 تا 150 لوپ ها و اینها، ولی من همین اولی رو همیشه میزنم معمولا جواب میده. حالا یه نکته دیگه، من یکی دیگه میارم، گزینه بالاییش نوشته دیتکت تمپو. یعنی چی؟ یعنی میاد پروژه‌مو با لوپم تمپوشو هماهنگ میکنه. اگر تمپو این 128 میاد تمپو پروژه منو میاره 128. نکته دیگه که وجود داره، من توی اون پروژه نمیدونم چرا کار نمیکرد، یه پروژه دیگه باز کردم. مثلا من 2 تا فایل صوتی دارم، حالا اینجا 2 تا وان شات میارم. اوکی، مثلا من این 2 تا رو
دارم. داخل پلیلیست اینم از همون قابلیت‌های جدید FL استودیو 21. وقتی من اینو بیارم روی این، حالا این یکم کوتاهه، بذار یکی اینو مثلا بیاریم، اینو بخوام بیارم روی این، میبینی که خودش توی همینا رو حل میکنه. اینجاشو دقت کن چجوری توی هم حل میشن. حالا میام یکم جلوتر، آروم از توی این فید میشه توی اون یکی. هر چقدر بیشتر اینو ببری تو اون، نرمتر این اتفاق میفته. اوکی، میزان شیبش رو هم میتونی از اینجا تنظیم بکنی که بیشتر از کدوم بخوره. گزینه‌های دیگه ای که داره، مثلا از همینجا میتونی بگیری ولوم این سمپلو یا این فایلی که آوردی رو زیاد بکنی، ببین. یا از همین اول این میتونی بگیری بکشی فید بهش بدی. اوکی، قبلا برای این کار ما اتوماسیون میگرفتیم، یه کمی سخت‌تر بود، الان راحت‌تر شده. یا آخرش باز شیبش هم میتونی کم و زیاد بکنی. این تنظیمات اگر این گزینه این بالا رو خاموش بکنی غیر فعال میشه، چون بعضیا دوست ندارن اینا باشه. همین، امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. لایک و کامنت و سابسکرایب به کانال یادتون نره و تا ویدیو بعدی میبینمتون.